مظفرالدین شاه پس از ترور ناصرالدین شاه توی سال 1852 میلادی یا همون 1230 شمسی به سلطنت میرسه. توی زمان ولیعهدی هم ایشون حاکم آذربایجان بوده. مظفرالدین شاه در حالی که انسان رحیم و خوشقلب و نجیبی به نظر می رسیده، سخت انسان ضعیف النفس و بی اراده بوده و اطرافیانش خیلی توی ایشون خیلی تأثیر و نفوذ داشتن و اون رو تشویق به خوشگذرانی و عیش و نوش میکردن. مظفرالدین شاه بارها در زمان ولیعهدی خودش افکار تجددخواهانه و آزادیخواهانه عرضه میکنه، ولی چون ضعیف بوده و توان به انجام رسوندن و اجرا کردن کارها رو نداشته، طبعا به نتیجه نمیرسیده و از انجام امور مملکت هم عاجز بوده، طوری که تمام امور مملکت در دست دربار و افراد درباری بوده و بذل و بخشش شاه به اطرافیان برای خوشگذرانی و عیش نوش به جایی میرسه که عملا مملکت به سمت ورشکستگی سوق داده میشه. پس از اینکه شاه و اطرافیانش خزانه رو خالی میبینن، شاه و درباریان شروع میکنن به فروش اموال و اموال دولتی. عملا میشه گفت که مولدسازی یک بار هم در زمان مظفرالدین شاه اجرا میشه. مردان متنفذ و رجال اون زمان که خیلی هاشون هم روحانیون بودن، با پرداخت مبلغ خیلی کمی صاحب 10,000 تومان ملک و املاک میشدن. مثلا با پرداخت چند اشرفی صاحب املاک و مستقلاتی میشدن که بیش از 100,000 تومان ارزشش بوده و اونها رو به سند به نام خودشون میزدن. در مورد شخصیت مظفرالدین شاه هم به تعزیه و روزخونی خیلی علاقه داشته و خیلی هم به روحانیون احترام زیادی میذاشته و یه نقلی هم هست که گریه کردن رو خیلی دوست داشته و تلاش میکرده که خیلی از کارهای ناصرالدین شاه رو انجام بده و از یه سمتی هم به دلیل ناتوانی که داشته نمیتونسته مثل پدرش عمل بکنه، ولی خب از اون تقلید میکرد. در زمان ناصرالدین شاه بحرین کاملا دست انگلستان میفته و افغانها اختیار رودخونه هیرمند رو کامل دستشون میگیرن و خیلی از املاک از طرف عثمانی ها تصرف میشه. امتیاز نفت معادن جنوب و بانک شاهنشاهی به انگلیس داده میشه، بانک آلمان به آلمانی ها داده میشه، راهن و بانک استقراضی و شیلات به روسیه داده میشه و حفریات باستانشناسی داخل شوش رو هم به فرانسوی ها میدن. عملا کار به جایی میرسه که بسیاری از کشورهای خارجی در هر زمینه‌ای، هم از گمرک و پست و حتی راهن، از مردم و تاجرای ایرانی در کشور ایران مقرری و خراج و تعرفه میگرفتن. اتفاقات و راه روش مظفرالدین شاه البته خب موجبات زمین ساز مشروطیت هم میشه، بهتر میتونیم بگیم که حتی باعث تغییر رژیم میشه. مظفرالدین شاه توی 14 سال دوران سلطنت خودش به اندازه پدرش ناصرالدین شاه زور نگفت و به قول گفتنی آدم کشی نکرد، ولی تا اونجایی که تونست حالا به کمک درماندگان شتافت و سعی کرد که از ظلم و جور حذر کنه. در حقیقت توی اون دوران نه استبداد بوده، استبداد دوران پدرش بوده، و نه آزادی عدالت، و به دلیل ضعف اراده‌ای هم که داشته هر روز حکم جدید صادر می شده ولی خب اجرا نمی شده. در عوض اطرافیان دربار به شدت مردم رو با آزادی عملی که داشتن زیر ستم برده بودن. مثلا شاه السلطنه حاکم فارس اونقدر زورگویی میکنه که مردم فارس شورش میکنن و بست نشینی انجام میدن. مشهد و کرمان هم با حاکمان درباری به نقطه‌ای میرسه که همه بست میشینن، چرا که
حاکمای این شهر حتی بازرگانان و رجال سرشناس رو به دلیل نالایقی های خودشون مقصر اوضاع جلوه میدادند و تنبیه میکردن. توی همین دوران بسیاری از پیشوایان مذهبی از سفارت انگلیس تقاضای کمک میکنن تا اونجایی که طبق اسنادی که هست از سفیر انگلیس میخوان که مذاکره‌ای برای عزل وزیر و اعلام خبر آمادگی علیه شاه رو از طریق انگلستان مخابره کنه. البته اسنادی که از اون مذاکره وجود داره متاسفانه خیلی راضی کننده نیست و نشون میده که خیلی از روحانیون و افراد سرشناس به خاطر دریافت مقرری اندکی وظیفه خبرچینی و جاسوسی از هموطنان خودشون رو برای انگلستان انجام میدادن. مظفرالدین شاه آخرین پادشاه ایران هست که داخل ایران میمیره. 10 روز قبل از مرگش قانون اساسی مشروطه رو امضا میکنه و در زمان صدور فرمان مشروطه علیرغم مخالفت وزیرش عین‌الدوله که از اقوام خودشون هم هست این فرمان رو امضا میکنه. دامادش بوده، داماد مظفرالدین شاه. مظفرالدین شاه پسر سوم زن عقدی ناصرالدین شاه شکوه السلطنه است و پسر بزرگ ناصرالدین شاه هم محسوب نمیشه. 2 پسر جیران زن ناصرالدین شاه که در کودکی هم میمیرن قبل از مظفرالدین شاه به ولیعهدی میرسن ولی خب توی کودکی میمیرن. زلال سلطان هم که از مظفرالدین شاه بزرگتر هست به خاطر اینکه مادرش تبار قاجاری نداشته عملا نمیتونسته ولیعهد بشه. یه موضوعی در مورد زلال سلطان خدمتتون بگم که برادر بزرگتر مظفرالدین شاه هست اینه که بعدها حاکم اصفهان میشه و این شخص در انقراض یوزپلنگ ایرانی خیلی نقش داشته و نقل هست که در یک ضیافت شکار در مازندران بیش از 200 قلاده یوزپلنگ رو میکشه. همین زلال سلطان در زمان حاکمیتش در اصفهان خیلی از آثار تاریخی به جا مانده از دوران صفوی رو در این شهر خراب میکنه. خیلی از تاریخ نگارها اون رو آدم عقده‌ای توصیف کردن و به شدت مغرور و خودپسند هم بوده. مظفرالدین شاه توی 8 سالگی حاکم آذربایجان میشه. در همین سن هم توسط ناصرالدین شاه به عنوان ولیعهد انتخاب میشه و نقل هست که همیشه هم یه فردی به نام سید بحرینی رو کنار خودش داشته که وظیفه ایشون نوشتن دعا و اسطرلاب انداختن برای مظفرالدین شاه در جهت انجام اموراتش بوده. در زمان حکومتش بر آذربایجان اونقدر حواسش به امور مملکتی نبوده و اتفاقات زیادی مثل قیام کردهای عثمانی و تصرف بخشی از آذربایجان سمت دریای ارومیه میفته و حتی عثمانی‌ها خیلی از مناطق رو اشغال میکنن که مظفرالدین شاه در زمان حاکمیتش لشکرش شکست میخوره و ناصرالدین شاه عملاً از اون قطع امید میکنه و حتی به فکر این میفته که شایعی بوده که میخوان جای زلال سلطان ولیعهد میشه. البته خب مظفرالدین شاه با اصلاح طلبها و تحصیل کرده‌های اون زمان خیلی ارتباط داشته. مثلا دامادیشون یکی از کسانی هست که توی بحث قانون اساسی ایران خیلی دخیل بوده. مظفرالدین شاه خیلی به سفر علاقه داشته و وزرای ایشون 3 بار باعث میشن که ایشون به سفر با قروضی که از روسیه و انگلستان میگیرند، وام هایی که از انگلستان و روسیه میگیرند، ایشون بتونه به اروپا بره. اولین سفرش 7 ماه، دومیش 6 ماه و سومیش 4 ماه طول میکشه که 1 سال بعد از سفر سومش هم میمیره. اولین قانون اساسی ایران رو توی 8 دی 1285 امضا میکنه و 10 روز بعد از اون در 53 سالگی میمیره. مظفرالدین شاه 18 تا دختر و 6 تا پسر داشته.
زن اول مظفرالدین شاه تاج الملوک که معروف به ام الخاقان هم هست، دختر امیرکبیر و عزت الدوله هست که مادر محمد علی شاه هم محسوب میشه. به غیر از تاج الملوک 5 زن دیگه هم داشته که از دختران مظفرالدین شاه هم میتونیم به اشرف الملوک فخرالدوله اشاره بکنیم که از زن دوم شاه بوده و میشه خاله محمد مصدق که عملا میشه دختر خاله محمد مصدق. ایشون مادر علی امینی هم هستن، نخست وزیر زمان محمد رضا پهلوی، محمد رضا شاه پهلوی و یه جوری وساطت بین قاجار و رضا شاه رو انجام میده که خونریزی بیشتر از این نشه. ایشون کسی هستن که تاکسیرانی رو داخل ایران تأسیس میکنه.